به نام خداوند بخشنده و مهربان، هموطنان عزیز، درود و رحمت پروردگار به یکایک شما باد در هر کجای عالم که باشید و در هر ساعتی که ما را تماشا میکنید. موضوع صحبت امروزه ما پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب امامعلی رحمان است که روز 21 برای پارلمان ارائه شد و این یک پروسیدور همه ساله است که طبق معمول پرزیدنت کشور در نزد پارلمان سخنرانی میکند و بخصوص در کشورهای سابق شوروی این تبدیل شده است به یک عنعنه یا پروسیدور هر ساله. اگرچه این در کشورهای غربی هم هست، از آن جمله در امریکا، فرانسه، آلمان، اما به شکل دیگر، چون فرهنگ سیاسی و عنعنه های سیاسی هر کشور از دیگری فرق میکند. در کشورهای نسبتاً آزادتر وقتی که رئیس جمهور در نزد پارلمان صحبت میکند، اون بیشتر خاراکتری گزارشی دارد و از برنامه‌های خود معلومات میدهد، از کارهای انجام شده و در اونجا هیچ گونه سپارش و دستور و فرمان وجود ندارد، بلکه رئیس جمهور در این کشورها بیشتر خادم است و گزارش میدهد به ملت، به پارلمان. اما در کشورهای دیکتاتوری، بخصوص در کشورهای سابق شوروی، این عنعنه یک خاراکتر یا شکل دیگر دارد که در آنجا بیشتر رهبران دولت‌ها نقطه نظر خود را بیان میکنند و سپارش و دستورها میدهند، اما هیچ گونه گزارش، هیچ گونه در نزد مردم بیانات دادن نیست، بلکه بیشتر حتی گاه آهنگ منت بار کردن به ملت ها میگیرند که متاسفانه در صحبت های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همیشه این وجود دارد، بخصوص در این پیام اخیر. البته نام این مراسم پیام پرزیدنت به پارلمان هست و واقعا همین طور هم باید، ماهیتا باید همین طور هم باشد، اما در اصل سخنرانی های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان این میشد نامش رو تغییر داد. این شنیدن دپوتات ها یا پارلمان به سخنرانی پرزیدنت هست، چون وقتی که اگر پیام باشد و با احترام پارلمان و قبلا هم همین بود، پرزیدنت باید که بیاد به بینای پارلمان به دو سبب. یکی که این پیام به پارلمان هست، یعنی اینجا پارلمان اساسی هست که پرزیدنت نگاهش را، دیدگاهش را بیان میکند. در امریکا پرزیدنت همیشه به پارلمان میآید و ترامپ، بایدن، هر کسی باشد، در فرانسه، در آلمان، در تمام دنیای آزاد یا نسبتاً آزاد. اما در کشورهای دیکتاتوری هم طوری که گفتم، در اول هم همین خیلی بود. من یادم هست که 10 سال وکیل پارلمان بودم و شاید که از این 7-8 سالش پرزیدنت می آمد به پارلمان سخنرانی میکرد، چون اون وقتا اونقدر حالا تا این حدی بالای دیکتاتور نرسیده بود، یعنی پیشوا نبود و یعنی دیگه خودش را بالاتر از پارلمان ملت نمیدانست که مثل که حالا هست. حالا میگوید که چرا من به نزد آنها بیروم، باید آنها به نزد من بیاید و همه را جمع میکنه در نزد خودش تا اینکه در آنجا سخنرانی کند. و بنابر همین من این رو دیگر پیام به پارلمان نمیدانم، اگرچه نامش چنین است، بلکه بیشتر این شنیدن سخنرانی های تکراری پرزیدنت از طرف پارلمان و نه تنها پارلمان. در اونجا شاید که 3/1 حاضرین را وکیلان مجلس و اعضای مجلس ملی و مجلس نمایندگان تشکیل کنند. اکثریت دیگر کارمندان وزارت ها و ساختارها و دیگر مهمانان هستند که دعوت میشند و بالاتر از این تمام رسانه ها و شبکه ها قطع میشود تا اینکه مردم ملت هم اون را خواسته و نخواسته باید تماشا کنند. اما جدا از آن که شکل و ماهیت این سخنرانی ها چی است، باید برگردیم به خود موضوع امروزه که یک تحلیل داشته باشیم برای مردم که ماهیت این پیام این ساله چی بود و چرا خود من لازم دانستم که نظر خودم را به حیث رئیس پیمان ملی تاجیکستان بیان کنم. زیرا سالهای قبلی من این کار رو نکرده بودم و زیرا پیام هر ساله از پیام های قبلی فرق زیادی نداشت. اما چرا این سال لازم دانستم؟ با یک دلیل، برای آنکه
امسال نه تنها تکرار پیام‌های قبلی بود یا گفته‌های قبلی بود، بلکه یک کمی آهنگی هم منت بار کردن بالای ملت رو داشت و هم تا حد تحقیر ملت هم رسیده بود که دیگر واکنش نکردن، خاموش ایستادن از نگاه من برای یک حرکت سیاسی قابل قبول نیست، اگرچه خودی پیام محتوای آن واقعا هم سزاوار هیچ گونه واکنش و هیچ گونه اندیشه راندن نیست و نمیتواند هم باشد. و سالهای قبل وقتی که پیام ها ارائه می شد، خبرنگاران، رسانه ها می آمدن و تلاش میکردن که حالا که نقطه نظر حکومت یا پرزیدنت را گرفتن، از اپوزیسیون، از مخالفین هم نقطه نظر بگیرن و از کارشناسان مستقل می گرفتن و یک توازن در شبکه و رسانه ها می رفت که هم نقطه نظر حکومت گفته می شد، هم مخالفین و هم کارشناسان مستقل. اما این سالها که با دلیل‌های گوناگون، یک حالا نمیگم تحریم مخالفین از طرف رسانه‌های داخلی و خارجی صورت گرفته است، شاید که از ترس است، از نبودن امکانات است، به هر صورت دیگر توازن در پوشش دادن مسائل سیاسی داخلی کشور نیست. نقطه نظر حکومت به این یا آن شکل هست. اگر حکومت نخواهد نقطه نظر خود را در این یا آن مسئله بگوید، رسانه‌ها دیگر برای خود لازم نمی‌دانند که بیاین نقطه نظر مخالفین را بگیرند یا گاه گاه از کارشناسان مستقل گرفته می شود، اما متاسفانه مثل سالهای پیشین اون پرینسیپ های ژورنالیستی که توازن طرف ها، دیدگاه ها باید باشد رعایت نمی شود و همین است که دیگر نیروهای اپوزیسیونی مجبور می شوند که نقطه نظر خود را از طریق شبکه های خود یا رسانه های خود بیان کنند و مجبور میشن که باز رسانه داشته باشند، حالا که در یک جامعه آزاد نه حکومت و نه اپوزیسیون نه باید که رسانه داشته باشند، باید رسانه‌های مستقل باشد که نقطه نظر همه را بگوید. اما فضای سیاسی، شرایط مجبور میکند که دیگر نیروهای اپوزیسیونی هم بیان رسانه‌های خود را داشته باشند یا از کانال‌های جداگانه خود نقطه نظرش رو بگوید. همین است که ما امروز مجبور میشویم که نقطه نظر خود را نسبت این پیام یا مسئله های دیگر از شبکه ها، از رسانه های خود مخالفین بیان کنیم، نه از رسانه های مستقل یا بنا مستقل که در جامعه چه در داخل و چه در خارج فعالیت میکنند. خب من در این پیام این ساله پرزیدنت اصلا چیزی خاصی را هم در مخالفت با سالهای قبلی از لحاظ شکل مشاهده نکردم. باز همون تکرار عباره ها و کلمه های و جمله های سالهای گذشته، بیشترین کلمه هایی که در این پیام باز استفاده شد باز همون 316 تقدیرساز، باز همون خواجگان خارجی، باز همون خائنان ملت و خود را، شخصیت خود را محور تمام کشور و تاریخ و تمام دستاوردهای ملت و مردم نشان دادند. اصلا دیگر مهم نیست که در 316 چی گذشت و چگونه آن برگزار شد. مهم این است که در اون سیسیا امام علی رحمان به سر قدرت آمد، یعنی نقطه محوری و تقدیرساز بودن برای ملت از نگاه امام علی رحمان همین است که در این سیسیا من به سر قدرت آمدم چون من مهم هستم برای شما، برای ملت و مردم. ملت باید این 316 را همیشه همچون یک سیسیه تقدیرساز مقدس بداند. برای چی؟ برای اینکه مرا این سیسیه به سر قدرت آورد. اما اینکه این سیسیه غیر قانونی بود، این سیسیه در زیر فشار ارتش بیگانه با دخالت به واسطه کشورهای بیگانه برگزار شد، نه در پایتخت کشور بلکه در یکی از گوشه های کشور. برای کسی باید اهمیت نداشته باشد و آنه که در این سیس یک تبادلات دولتی با تمام معنایش صورت گرفت و غیر قانونی، پرزیدنت عمل کننده رحمان نبیوف را از قدرت دور کردن، مجبور کردن و این باید برای کسی اهمیت نداشته باشد. آنه که وکیلان مجلس شورای عالی را دزدیدن، گروگان گرفتن مثل سفرعلی کنجیف و تا وقتی که امام علی رحمان انتخاب نشد او را جواب ندادن، چون میترسیدن که او همچون یک رقیب قوی میتواند دعوا کند و رئیس شورا انتخاب شود. او را دزدیدن، پنهان کردن و بعد که امام علی رحمان انتخاب شد او را باز آوردن و در سیاست اشتراک کرد. این برای هیچ کس باید اهمیت نداشته باشد.
اما مردم باید فقط توجه کنند بالای آنکه این سیاسیا تقدیرساز است و مقدس است و برای تاریخ دولتداری و ملت تاجیک خیلی مهم است. در صورتی که همگان میدانند که این سیاسیا نه اینکه تقدیرساز نیست بلکه واقعا هم با تمام معنا تقدیرساز است، زیرا اکثر شهیدانی که در جنگ شهروندی قربانی شدند بعد از سیاسیای 16 شدند، بعد از آنکه این سیاسیای امام علی رحمان رو غیر قانونی در نتیجه یک تبادلات دولتی و بر خلاف تمام معیارهای کنستیتوسیون آن وقته به سر قدرت آورد. بنابر همین در این پیام هم باز هم تمرکز بالای آن سیاسیا و بالای آن که یا کدام نیروهای دیگر جنگ را آورده باشند در اون شب روزا، در صورتی که خودش پالکونیک کوچکوف و حتی لوکاشنکو بارها اظهار کردند که این امام علی رحمان بود که با سلاح به دست وارد پایتخت تاجیکستان شد، در بالای تانک ها و در بالای با هواپیماهای کشورهای خارجی. اما محتوا و طرز ارائه کردن پیام این گونه است که باید ملت و مردم به این مسائل باید اهمیت ندهند که در اونجا قانون ویران شد، کشتار شد، جنایت بود، تبادلات دولتی بود، خواجگان خارجی و سلاح خارجی استفاده شد. اما همین که در اون سیاسیا یک نفر سر قدرت آمد، باید که دیگر این سیاسیا مقدس باشد و تقدیرساز باشد. و نکته دیگری که برای من خیلی جالب بود در این پیام صدا داد، به نظرم بار اول است که امام علی رحمان مردم را نه تنها به استقلالیت و 30 سالگی بلکه به آزادی هم تبریک کرد. یعنی کلمه آزادی در این پیام بار اول صدا داد. شاید در گذشته هم بود است من توجه نکردم، اما برای من این نکته جالب بود وقتی که تبریک میکند امام علی رحمان که من مردم را به آزادی کشور، یعنی 30 سالگی آزادی کشور تبریک میگم. آزادی یعنی چی؟ پس امام علی رحمان این پیام را به مردم میفرستاد که ما قبل از 30 سال آزاد نبودیم. تاجیکستان دولت مستملکه بود، دولت وابسته بود، اتحاد شوروی یک کشور استیلاگر بود و در نتیجه سیاسیای 16 یا قبول دکلراسیون استقلالیت ما به استقلالیت رسیدیم و آزاد شدیم، چون مردم را به آزادی تبریک کرد. اما دیگر شرح داده نمی شود، فقط یک کلمه آزادی را میگویند و دیگر شرح داده نمی شود که این آزادی چگونه به دست آمد، غصب کننده استیلاگر کی بود، کی برای آزادی مبارزه برد، کی مخالف آزادی بود. چرا این مسئله را شرح نمی‌دهند و هم خیلی با یک کلمه میگذارند؟ برای که اگر شرح داده شود مجبور است که دروغ بگوید. اگر شرح داده شود در اونجا معلوم می شود که نیروهایی که برای آزادی تلاش میکردند کیها بودند و نیروهایی که ضد آزادی بودند و آزادی خواهان را دشمن اعلان میکردند و میکشتند و زندانی میکردند کیها بودند. و امام علی رحمان دقیقاً در جبهه یا در فرانت کسانی قرار میگیرد که بر ضد آزادی بود و بر ضد استقلالیت تاجیکستان. زیرا کسانی که بعداً به سر قدرت آمدند با کمک خارجی، با پول خارجی، با سلاح خارجی و با شعاری برقرار کردن اتحاد شوروی به سر قدرت آمدند که امام علی رحمان جزئی از این نیروها بود. مگر شعار در اون وقت شعار فرانت خلقی برقرار کردن اتحاد شوروی نبود؟ شما پلاکت ها را ببینید، شما شعارها را ببینید و خود بابای سنگک چندین بارها همچون رهبری اون وقته فرانت خلقی که امام علی رحمان یکی از فعالان فرانت خلقی بود با کدام شعار می آمدن. حالا من درباره اون که نیست بود اسلام، نیست بود استقلالیت، شاید اینها را از روی احساسات می گفتن، اما اینکه ما شوروی را، اتفاق سوویتی را برقرار میکنیم از شعارهای اصلی بود. هم شعار پالکونیک کوچکوف، هم سنگک سفرو و هم خود امام علی رحمان. پس وقتی که میگوید که آزادی را تبریک میگوییم، این چی؟ یا درویگی است یا منافقی هست یا اینکه دیگر میبیند که علاج ندارد. آهسته آهسته از این جمله کوتاه شروع میکند، بعد میبیند که شاهدان مرده ایستادند، دیگر تاریخ در دست خودش است، تلویزیون در دست خودش است. آهسته آهسته ذهن مردم را به اون طرف میکشاند که او شعار آزادی تاجیکستان از اتحاد شوروی را بلند برداشته بود. یعنی بعد اگر 5 سال 10 سال دیگر دوام کردن بگیرد، بعد شاهدان اگر امام علی رحمان در قدرت باشد و همین سیاست رفتن بگیرد، از یک طرف شاهدان
از دنیا می روند. کسانی که مثل ماها این را دیدند، شنیدند و چشم خود دیدند که کیها در کدام جبهه قرار داشت. آهسته آهسته ذهنیت مردم رو تغییر میدن، مغزشویی میکنن توسط این تبلیغات و پروپاگاندا و واقعا هم مردم باید باور میکنن، چون طبیعت مردم همین است که آهسته آهسته مجبور میشن تحت تاثیر این تبلیغات و دروغ بافی و پروپاگاندا با هر چی که گفته میشد باور کند. همین تبلیغات رو هیتلر کرد، همین رو اتحاد شوروی میکرد، همین رو امروز امام علی رحمان کرده است که تا آمدن رحمانوف اصلا ملت وجود نداشت، دولت وجود نداشت، اقتصاد، سیاست، فرهنگ وجود نداشت. وقتی که امام علی رحمان در این سیاسی به نام تقدیرساز انتخاب شد، ملت تاجیک با وجود آمد و ما اقتصاد پیدا کردیم و دولت پیدا کردیم و فرهنگ پیدا کردیم و حتی شعارهای استقلال طلبی و آزادی خواهی هم آهسته آهسته با خود گرفته ایستادند. و بنابراین همین باید این نکته خیلی باید بالاش روشنفکران تمرکز کنند. البته روشنفکرانی که همچون فرد باقی موندن، روشنفکران و ضیایان واقعی که حالا کسی رو دوست می‌دارن یا نمی‌دارن، اما اجازت ندهند که تاریخ ملت و هویت ملت، مقدسات ملت تا این حد دستکاری شود و تا این حد دزدی بالاش صورت بگیرد. و حالا من نمیخوام در اینجا طولانی صحبت کنم درباره تمام گفته های امام علی رحمان در این پیام. اگر آدم واقعا بخواهد که این را همش را تحلیل کند، هر یک جمله، حتی هر یک کلمه در اونجا جواب دارد و میشود اون را ساعتها، روزها تحلیل کرد. من خیلی میخواهم که کارشناسان ما، روزنامه‌نگاران ما، بلاگرهای ما و همه کسانی که امکانیت دارند بیاید این مسئولیت خود را انجام بدهند که در این پیام چی گفته شد و کجایش کمبودی داشت و کجایش دستاورد بود. واقعا هم واقعیت ها گفته شدن. این نیست که در سخنرانی 2 ساعته یا 3 ساعته یک نفر همش دروغ باشد، حتما حرفای سالم و درست هم گفته میشد. اینا تحلیل واقع بینانه کرده شود، همه حرف را مخالفین و اپوزیسیون نگیان. و خدا را شکر که بعضی رسانه ها و کارشناسان این کار رو کرده ایستادند، اما این کافی نیست و نباید که ما تنها یک طرف ما این را تحلیل کنیم. اما اون چیزی که من الان همچون یک اپوزیسیون سیاسی لازم میدانم، من بیشتر اطراف این نکته ها صحبت خواهم کرد. امام علی رحمان در صحبتشون یک جمله خیلی جالب گفتن که هر کاری که ما کردیم با مردم، با ملت مشورت کردیم. من خواهش میکنم به این جمله توجه کرده شود. یعنی هر کاری که او کرده است در این 30 سال دولتداری تاجیکستان با مردم، با ملت مشورت کرده است. خب بیاید یک بار این واقعیت رو تحلیل کنیم که آیا واقعا چنین هست؟ یعنی امام علی رحمان با مردم، با ملت در کجا، کی و چگونه مشورت کرد، در کدام مسائل ها مشورت کرد. من همچون یک سیاستمدار، یک شهروند تاجیکستان و اون وقت وکیل مجلس بودم، یک چیز رو میتونم تایید کنم، تصدیق کنم که هنگام قبول قانون درباره تنظیم رسم آیین ها و مراسم ها یک سپکتاکل سراسری تشکیل شد که میکروفون های به نام آزاد ماندند و مردم را می آوردند نزد میکروفون ها، گویا که درباره این لایحه قانون نظر میدادند. البته همه نظرها موافق، طرفدار. بعضی کسانی هم که مخالف بودن اونها راه داده نمیشدن. اما به هر صورت میتوان گفت که بگذار سپکتاکل هم باشد، یک کاری را کردند که گویا با مردم درباره این قانون مشورت شده ایستاده است. البته نظر حزب‌های سیاسی گرفته نشد، نظر مخالفین به اعتبار گرفته نشد. هر چیزی را که امام علی رحمان خودش میخواست از طریق پارلمان و از طریق این سپکتاکل گذراند. اما من دیگر یاد ندارم که با مردم، با ملت، با نیروهای سیاسی در کار مشورت شده باشد. امروز امام علی رحمان میخواهد به ملت بگوید که من با شما مشورت کردم، هر کمبودی هست، هر پیشروی هست از من است، من این کارو کرده ایستادم. اما هر کمبودی هست این را بدانید که این کمبودی شما است، چون من با شما مشورت کردم. و مهمترین کارهایی که امام علی رحمان در این سالها کرد کدام هست؟ قدرت را از تمام شاخه‌های دیگر گرفته در دست خود و خانواده خودش جمع کرد.
آیا با ملت مشورت کرد؟ یعنی از مردم، از همه اهالی، از اپوزیسیا، از کسی پرسید که من تمام قدرت سیاسی، نظامی و حقوقی را در دست خودم جمع میکنم. نظری مردم چی بود؟ آیا با شما مردم عزیز این را مشورت کرد؟ آیا وقتی که خانوادهش رو به سر قدرت آورد، دخترش رو رئیس دستگاه، پسرش رو رئیس مجلس ملی، دامادش رو در بانک و تمام اولاد و خویش و تبار رو در همشهری ها رو در منصب های کلیدی، با کی مشورت کرد؟ با احزاب، با مردم، با زیایان؟ نه، مشورت نشد. آیا وقتی که راه دوشنبه خوجند رو پولکی کرد به دامادش داد یا به دخترش انیخترش و از مردم هر روز مبلغ جمع میکند و باز شنیدم که 70% این شب و روزها نرخ رو بالا برداشتنی است، با کی مشورت کرد؟ آیا وقتی که تمام اقتصادیات ملت و دولت رو منپول خانواده کرد، در اختیار دامادها و دخترها داده است که امروز به اجازت آنها یک صاحب کار نمیتواند از خارج مال وارد کند یا به خارج مال برآورد، با کی مشورت کرد؟ با مردم؟ نه، با هیچ کس مشورت نکرده است. یعنی وقتی که ملت به این حال گرفتار است، وقتی که تمام قدرت را در دست خود جمع کرده است و بعد می آید با تمام پررویی، با صدای بلند در پیام خود در نزد پارلمان ملت میگوید که هر کاری که کردیم با ملت مشورت کردیم. اگر این را مرکل بگوید، اگر این را یگان پرزیدنت یگان کشوری دموکراتی بگوید که از طریق رای پرسی، نظرگیری، بحثها در جامعه، در رسانه ها نظر ملت را میگیرد، خب من میتونم بگم که بله اینا قبل از آن که یک تصمیم بگیرد با مردم مشورت کرده است. اما در صورتی که با کسی مشورت نمیکند، بعد میاد میگه که من با ملت مشورت کردم. آیا وقتی که زمین تاجیکستان را بیشتر از 1% زمین را به کشور دیگر امامعلی رحمان داد، با ملت مشورت کرد؟ با پارلمان مشورت کرد که من زمین شما را به یک کشور دیگر داده ایستادم؟ نه، نکرد. نه تنها مشورت نکرد، حتی بعد که این سازشنامه رو امضا شد، پنهانی با راه دزدی و نیم رسمی در پارلمان مجبور کردن که آن راتیفیکاسیون شود. تا امروز جزئیات این سازشنامه برای ملت معلوم نیست. پس چگونه میتوان گفت که من با ملت مشورت کردم؟ این برای به اصطلاح استراخوف است، برای یک روز مبادا که گفته شود که خب وقتی مردم گریبان این گونه افراد را خواهد گرفت ان شاء الله یک روز، بعد بگید که نه، من گفته بودم با شما که من همه کاری کردم، با ملت مشورت کردم. من این را یک دروغ بسیار هم آشکاری به کدام شرم و خجالت میدانم که در این پیام متاسفانه صدا داد. و نکته دیگری بسیار مهم و تکرارا صدا دهنده در این پیام این بود که همیشه جناب امامعلی رحمان وضعیت امروزه کشور را با سالهای شوروی مقایسه میکند یا با سالهای اول استقلالیت و بخصوص در مسائل اقتصادی. و ببینید این یک حالا به اصطلاح بازی با رقم ها هست، بازی با سال ها هست، بازی با ذهن و با تاریخ مردم است. ما سالهایی که دانشجو بودیم در دانشگاه در فن پالیت اکونومیا یک چیز رو چندان درک نمی‌کردیم. وقتی که در شوروی رو مقایسه می‌کردن سالهای 80 و 70 و 80 رو، همیشه مقایسه اون رقمی که برای مقایسه بود سال 1913 بود و روسیه پادشاهی سال 1913 رو و رقم‌هایی که در اون سالها بود مقایسه می‌کردن در درس پالیت اکونومیا و ما دانشجویان رو متقاعد کردنی می‌شدن که اتحاد شوروی چقدر پیش رفته است و ببینید که در سال 1913 کشور یعنی روسیه در کجا بود، الان شوروی در کجا رفته است. امارت بخارا در کجا بود، الان ما در کجا رفتیم. بله به شک شوروی پیش رفت در این 70-80 سال و تمام دنیا پیش می رود. اما چرا سال 1980 را با 75 مقایسه نکنیم؟ چرا با حداقل 70 مقایسه نکنیم؟ چرا شوروی را با امریکا و با ژاپن و آلمان مقایسه نکنیم؟ و چرا امروز تاجیکستان 2021 را با حداقل 2014 2015 2016 مقایسه نکنیم؟ و چرا تاجیکستان را با قرقیزستان مقایسه نکنیم، با ازبکستان، با من نمیگم با آلمان و با امریکا؟ اما این یک نمود بازی با رقم ها است، بازی با ذهن مردم است، بازی با سال هست
و میخواهند که مقایسه کنند با یک تاجیکستان امروزه رو با یک تاجیکستانی که در حالت جنگ بود و واقعا هم وقتی که هر کشوری هر پرزیدنتی مثلا پرزیدنت افغانستان بیاید مثلا با 10 سال پیش مقایسه کند، پرزیدنت سوریه، پرزیدنت نمیدونم هر کشور جنگ زده دیگر 100% انیق است که دیگر رقم ها بهتر و خوبتر به نظر می نمایند. بنابراین این مقایسه کردن بین شوروی و بین تاجیکستان اولش این که یک مقایسه غیر علمی، غیر دقیق و غیر منطقی است. دوم است که یک بی‌انصافی و یک دروغ بسیار بزرگ نسبت اتحاد شوروی هم هست. شما دوستان گرامی هم باید میدونید که من اگرچه در شوروی زندگی کردم، با دنیا آمدم و بهترین سالهایم در شوروی گذشته است، اما چندان از شوروی خوشم نمی آمد و آشکار موقعم را گفتم که واقعا در سالهای شوروی نسبت ملت تاجیک از لحاظ سیاسی، فرهنگی و جغرافی خیلی ضربه ها زده شد که بحث امروزه ما اطراف این نیست. اما من تا اون حد به انصاف نیستم که نیکی ها و خوبی ها و جنبه های مثبت شوروی رو نادیده بگیرم و اصلا فراموش کنم که در سالهای شوروی تاجیکستان و نه تنها تاجیکستان، تمام این منطقه از لحاظ اقتصادی و ساختاری و این چنین فرهنگی چقدر پیش رفت. وقتی که امام علی رحمان در همین پیام هم صدا داد میگوید که کارهایی که ما در زمان 30 سال استقلالیت کردیم که در سالهای 70 سال شوروی نکردیم، من میگم یک دروغ بسیار بزرگ است. نه تنها 30 سال، اگر 300 سالش دیگر شما حاکمیت کنید به 70 سال شوروی ساخته نمیتوانید. شوروی در یک جایی که اصلا راه آهن وجود نداشت، برق وجود نداشت و هیچ گونه راه اسفالت پوش وجود نداشت، مکتب و بیمارستان به این شکل بیناها وجود نداشت، در دوام شاید 20 سال 30 سال، خب بخصوص بعد از جنگ، خب در سالهای جنگ دوم جهانی که امکانیتش نبود خیلی پیشروی شد. چرا این رو ما باید نادیده بگیریم؟ این رو هم باید بگیرم اگر شوروی هم نمی بود در همون سالها حتما در تاجیکستان اینا ساخته میشد. امکان نداشت که در تمام دنیا در همون 100 سال گذشته تمام دنیا برق نداشت، راه آهن نداشت، راه اسفالت پوش نداشت، مکتب و مدرسه معاصر نبود، اما در تمام دنیا اون ساخته شد. حتی در افغانستان هم در زمان نادرشاه و ظاهرشاه و قبل از اون تبادلاتی که حزب کمونیستی افغانستان کرد و این مصیبت رو بالای مردم افغان آورد 40 سال پیش، در اون سالها افغانستان یکی از کشورهای پیشرفته آسیای جنوبی و آسیای غربی بود که از در بعضی مسائل ها حتی از پاکستان و از ایران هم پیشرفته بود. اما وقتی که تبلیغات جای حقیقت ها را میگیرد، بعد میان این مقایسه های غیر منطقی و غیر علمی کرده می شود که حالا که شما ببینید در همون مبنای یا در بالای راه های ساخته شوروی، فقط راهی که در زمان شوروی با بیل و کلن در یک مدت کوتاه ساخته شد، شما با پول خیتایا با قرضی که بالای ملت بار است این راه را یک تعمیر اسفالت کردید و امروز از مردم پول جمع میکنید و این را همچون دستاوردی خودتان قلمداد میکنید، در صورتی که شوروی این را به قرض ساخته بود. امروز ملت قرضدار است، تمام ساختارهای دیگر. بنابراین من این را یک مقایسه کنی غیر منطقی و دروغ میدونم و این چون یک بی‌انصافی بسیار هم نسبت زمان شوروی میدونم. و ببینید کسی که خودش در زمان شوروی منصب داشت، با شعار برقرار کردن شوروی سر قدرت آمد، عضو حزب کمونیست بود، فقط به خاطر آن که بعد آینده ها، نسل های آینده بگویند که تمام دولتداری ما در زمان امام علی رحمان شکل گرفت، حتی تا این درجه خیانت به همون حزبی که خودش اعضایش بود، خیانت به همون کشوری که در اون زندگی کرده است، می آید اون زمان را سیاه میکند، اون زمان را ناچیز میکند، از تاریخ ملت تاجیک دور میکند و ذهن ما را برمیگرداند به فقط دورانی که خودش در آن حاکمیت کرده است. ببینید میگه که در سالهای شوروی ما همگی، حالا اگر نمیخواهم من اینجا نوشتم، نمیخواهم رقمی دروغ بدهم، میگه که مشتریان علاقه 271,000 بود تا سال 1999، امروز به 8 میلیون رسیده است.
یعنی برای این حرف را گفتن و این گونه مقایسه کردن دوستان عزیز، یا یک آدمی باشد که خیلی پررو، دروغگو و بخبر از علم اقتصاد باشد، بخبر از روندهای اقتصادی و سیاسی و تکنولوژی در جهان باشد. شما میدونید که در سال 1999 اگر که تاجیکستان 270,000 مشتری داشته باشد، مشتری تلفن، این بالاترین رقم است. شاید در جهان از شوروی دیده بهتر و بیشتر رقم وجود نداشته باشد، نه در امریکا نه در کشورهای دیگر. فکر نکنم که به این حد در یک دهه دوردست کوهستان رقم تلفن بود. حداقل در دهه ما در فیض آباد 2 تا تلفن بود، یکی در خانه بریگادیر، دیگری در خانه پشتالیان. هر وقتی که لازم شد زنگ زدن، از اونجا رفته زنگ میزدیم، یا سکوری پوماش یا به هر میلیشیا به هر کسی باشد. یعنی در دهه های دوردست مثل دهه ما هم تلفن بود. این در سالهایی که هنوز اینترنت وجود نداشت، تلفن موبیلی وجود نداشت. امروز نیست در جهان کشوری که شماره تلفن‌هایش از شماره اهالیش کمتر باشد. ما 10 میلیون اهالی داریم. امام علی رحمان میگه که ما 8 میلیون دستگاه تلفنی در کشور داریم، 4.5 میلیون استفاده برنده اینترنت و این را یک دستاورد بزرگ خود میحسابد که ما در 30 سال استقلالیت به دست آوردیم. او برادر، او دوستی عزیز، برو افغانستان را مقایسه کن، دلخواه کشور افریقایی را مقایسه کن که شماره اهالیش چقدر است و چقدر دستگاه تلفن یا دستگاه اینترنتی در اون کشور وجود دارد. و جای تعجب نیست دیگر. این زمان تکنولوژی است، اینترنت است، تلفن هست. از 10 میلیون اهالی 4.5 میلیون استفاده برنده اینترنت داشتن، جناب امام علی رحمان این جای شرم و خجالت است، نه این که جای تعریف و توصیف. یعنی از نیست بیشتری اهالی تاجیکستان دسترسی به اینترنت نداره. این در کشوری که شما رهبرش هستید. شما این خیلی باید فکرانی کنید، این خیلی باید مقایسه کنید. وزیر علاقه را باید خزانید بگید برای چی در عصر 21 در عصر جهانی شده که اینترنت جزئی یعنی ضروریات روزمره و نیازهای روزمره انسان هست. یک انسانی معاصر خودش رو به اینترنت تصور کردن نمیتواند مگر اینکه در جنگل زندگی کند یا در یک زندان باشد. اما شما فکر نمیکنید که از 10 میلیون فقط 4.5 میلیون دسترسی به اینترنت دارد و این را شما مقایسه میکنید با سالهای شوروی. اگر زمان شوروی می بود الان، یعنی معنی آن را دارد که اون پیشرفته که باید تاجیکستان اگر با همون روش میکرد، امروز در تاجیکستان 10 میلیونه باید که حداقل 15 میلیون دستگاه تلفنی می بود. یعنی این گونه مقایسه کردن دلالت به آن میکنه که این بنده خدا یا از علم اقتصاد درک ندارد یا از تکنولوژی خبر ندارد، یا با این مقایسه کردن زمان شوروی و حاضره و اون دستگاه های تلفنی قدیمی که با سیم کشانده میشد. یعنی برای آنکه یک دستگاه تلفن در سالهای شوروی کار میکرد، شما میدونید که از مرکز ناحیه فیض آباد تا دهه دوردست قسمدره ما خط تلفن کشاندن چقدر زحمت میخواهد، چقدر پول میخواهد، ولی این کار رو شوروی کرد. اما امروز برای که یک کس صاحب تلفن باشد در دهه من یا در دهه شما در هر جای دیگر، کافی است که شما یک دستگاه تلفن میخرید، یک سیم کارت میمونید و امام علی رحمان دیگر وظیفه دار است که اینترنت ارزان و دسترس با سرعت بلند را در سراسر کشور اون سیم چوب ها را بزند و مردم رو با اینترنت تامین کند. آیا شما میدونید که امروز در سازمان ملل بحث رفته ایستاده است که دسترسی به اینترنت را برابر به دسترسی به هوا، به نفس کشیدن، به زندگی کردن، به خوراک خوردن باید برابر کنند. یعنی فقط چند کشور دیکتاتوری که میخوان اینترنت محدود باشد این را راضی نشده ایستادند، اما کشورهای پیشرفته میگن که دسترسی به اینترنت برابر دسترسی به نفس کشیدن و اکسیژن باید باشد، به خوراک خوردن، به آزادی، به حق مهنت و زندگی کردن.
یعنی از حقوقهای فطری و اصلی بشر باید دانسته شود. برای چی؟ برای اینکه امروز حیات انسان، مکالمه انسان، ارتباطهای انسان، تجارت انسان، درس و تعلیم انسان بدون اینترنت امکان ندارد. اما وقتی که امام رحمان میاد در پیامش به این شکل مقایسه میکند، بعد گپی همون ملاهای خرافاتی ایشون سراج الدین را تکرار میکند که اینترنت به انسان ضرر دارد و به مغز سر انسان و سرطان با وجود میارد، یعنی یک رئیس جمهور پرزیدنت باید همین صحبت کند؟ پس معلوم میشود که همون بیچاره داملا سراج الدین که این حرفا رو میزد خودش از اینترنت استفاده میکند، پیامش رو به مردم میرساند، چه داملا سراج الدین و چه امام علی رحمان. بعد هر دو میان میگن که اینترنت ضرر دارد و ما باید اینترنت رو محدود کنیم و مردم استفاده نبرند. چه تناقض‌های در صحبت ها هست. از یک طرف میگن که باید که ما تکنولوژی معاصر رو وارد کنیم، جهانی شوی هست، عصر نو هست، باید که معارف رشد کند، باید که فرزندان ما بخواند. بعد از طرف دیگر میاد میگه که اینترنت ضرر دارد با مغز سر انسان و با نمیدونم دیگر وقت انسان رو باید اینترنت محدود باشد. یعنی تناقض در همین جا هست. از این طرف نمیتواند بگوید که درس نخوانید، کتاب نخوانید، علم رشد نکند، برای که این دیگر واقعا امکان ندارد که یک پرزیدنت این حرفا را بگوید، ولی عملا کار میکند که پیش تعلیم و معارف و رشد علم و اقتصاد رو میگیرد. برای چی؟ برای که امروز به اینترنت این چیز امکان ندارد. بنابر همین من در اینجا هم مقایسه کردن با شوروی، هم بازی با این رقم ها را خیلی یک واقعا اسلوب ناجوانمردانه، غیر منطقی و غیر علمی میدانم که در سراسر صحبت ها پرزیدنت هست، بخصوص باز در این پیام آخر خیلی از آن استفاده برده شد. این چون مقایسه کردن ماشین ها، مقایسه کردن چند ماشین در زمان شوروی داشتیم و چند ماشین امروز مردم دارند، بیخبر از آن که در زمان شوروی فقط یک شهروند میتوانست ژیگولی بخرد، مسکویچ یا بالای بالا والگا بخرد و اون هم دیگر ضرورت نبود. ترانسپورت خیلی ارزان بود، در دورترین دیه ها اتوبوس میگشت. خب دیگر مردم چرا باید وقتی که اتوبوس هست ماشین بخرد؟ امروز چون حکومت اتوبوس های مرکزانیده شده مثل اون پیشینه که از اتووکزال ها حرکت میکرد ندارد، برای مردم آسانتر است و ارزانتر است که ماشین بخرد. همون طوری که تلفن خریدن حالا ارزان است و از طریق اینترنت کار کردن، از طریق ماشین شخصی داشتن دیگر حالا در تمام دنیا همین است. دیگر این یک روند جهانی است. حالا مثل پیشینه نیست که مردم فقط ژیگولی بخرد، آپل و مرسدس و ماشین های ژاپنی رو دست دیون با نرخ ارزان میشد خریداری کرد. یعنی اگر دلخواه پرزیدنت در تمام دنیا بیاید امروز 2021 را با سال مثلا 20-30 سال پیش مقایسه کند، برای او میخندن، میگن تو چی گفته ایستادی؟ گپ زن که امروز تاجیکستان در کجا است، ما کجا رفته ایستادیم، نه اینکه 20 سال پیش کجا بودیم و در 30 سال پیش جنگ بود و مثلا ما نان خوردن نداشتیم و بله 20 سال پیش در تمام دنیا در همه گوشه دنیا جنگ بود. ولی حالا مثلا پرزیدنت گرجستان بیاد بگه که 20 سال پیش ما جنگ داشتیم و ابخازیا جدا میشد و یا پرزیدنت مالدووا حادثه‌های پردنیستروی بود و میگن برادر تو چی گفته ایستادی؟ چند سال مقایسه میکنی؟ چند سال بهانه میاری؟ خب گپ زن که ما امروز چی راه حل داریم برای کشور و برای جامعه. بنابر همین این طرز مقایسه کردن و بها دادن رو من یک واقعا هم بازی با ارقام و با ذهن مردم و با دور رفتن از مشکلات میدونم و اصلا مردم باید اجازت ندهد دیگر که خب 1 سال این تکرار میشه، 2 سال مقایسه میکنید. مسئله زمین را ببینید خیلی مسئله مهم است برادران عزیز. باز همون مقایسه در سالهای شوروی چقدر زمین به مردم داده میشد، امسال ما مثلا در این 30 سال چقدر زمین دادیم. ببینید دوستان عزیز، اولش این که زمین رو کی داد؟ میگه که ما به مردم زمین دادیم. از کجا دادی؟ این زمین رو اختراع کردی، استحصال کردی، از یگان کشور دیگر زمین گرفتی، از چین و قرقیزستان و اون زمین رو به مردم دادی؟ یعنی این چه حرف است که حکومت به مردم گویا زمین میداده است؟ شما میدونید که در کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان زمین مال مردم است، مالکیت دولت و مالکیت مردم است و همین زمین خود مردم را
که صاحبش مردم است، شما به مردم برگرداندن نداده، شما به مردم فروختید جناب امام علی رحمان. اگر واقعا با انصافانه صحبت میکنی و جوان مردانه حقیقت را صحبت میکنی، بگوید که ما به شما به مردم در این 30 سال استقلالیت صدها هزار گکتار زمین رو فروختیم. اگر مرد هستید نرخش رو هم بگوید که برای هر یک ساتق زمین از مردم چقدر پول میگیرید. رئیس جماعت میگیرد، اون زمین ساز میگیرد، رئیس ناحیه میگیرد، رئیس ولایت میگیرد. این زمین فروخته شد غیر قانونی، زمین خودی مردم که صاحبش خودی مردم است به خودی مردم فروخته شد. این یک مسئله. مسئله دیوم، چرا این رو با سالهای شوروی مقایسه میکنید؟ در سالهای شوروی زمین چی برای ساختن منزل چی برای کشت و کار به کسان داده میشد که اون اکیمش که نیاز دارد، دیومش که کارش همون دهقانی هست. در سالهای شوروی به معلم فقط برای خانه ساختن زمین میدادند، برای خواجگی دهقانی نه. برای آنکه معاش معلم همون مقدار بود که ضرورت دهقان شدن و باغبان شدن اون نبود دیگر. و او باید با ذهن آرام آسوده در خانه که می آمد از مکتب فکر معاش یافتن و خوراندن و بچه‌هاش رو نمیکرد. برای چی؟ برای معاشش بالاترین معاش در مقایسه با دهقان و با کشاورزان بود. او میشش درس میخوند، کنسپکت آماده میکرد. چی لازم بود برای یک کسی که در زواد کار میکنه، در ساختمان کار میکنه، در فابریکه کار میکرد، در معلم بود، دکتر بود یا کارمند ساحه فرهنگ بود، باز او زمین خواجگی دهقانی بگیرد و بیاد در زمین کار کند. نوازندگی رو مشق میکرد، سراینده آوازش رو صیقل میداد، دکتر میرفت دنبال خواندن و مطالعه می بود و تا اینکه اون ملکه دکتریش رو بالاتر برد. همینطور ساختمانچی از هر تا بگاه در ساختمان کار میکرد. اون نیاز نداشت که بیاد با در زمین کار کند. شما جناب امام علی رحمان کار کرده در این 30 سال که معلم هم دهقان شد، دکتر گاوبان شد، نمیدونم ساختمانچی مجبور شد که خواجگی دهقانی کند و در مجموع همه ملت مهاجر شد و در روسیه کار کرده ایستاده است. و این را هم زمین فروشی را، هم معلم و دکتر و کارمند فرهنگ را به کشاورز تبدیل دادن را به یک دستاورد بزرگ خود تبدیل داده اید و این را باز با پررویی، با دهان باز باز به مردم مینت میکنید که ما در این 30 سال به شما اینقدر زمین دادیم. شما زمین را هم به خارج فروختید، هم به داخل فروختید و اصلا حکومت آینده من نمیدونم که چگونه این بحران و این پرابلم بسیار کلان استراتژی رو که خود شما جناب امام علی رحمان برای ملت آوردید، اینا چگونه حل باید کنن. من هر چند فکر میکنم که این کریزیس زمین در تاجیکستان که بعد چند سال دیگر در تاجیکستان زمین برای کشاورزی باقی نمیماند، برای که شما امام علی رحمان زمین‌های کشاورزی، زمین‌های آبی را به مردم فروختید. به کسانی که پول داشتن و در اونجا خانه می‌ساختن شما فروختید. در تمام دنیا، در همین آلمان زمینی برای خواجگی قشلاق فروخته نمی‌شود و حق ندارد یگان کس در اونجا خانه بسازد. بله در تل و تپه، در منطقه‌ای که بلندکوه هستند و تکنیک حرکت نمی‌کند، در اونجا برای ساختن منزل پسیالکه زمین جدا می‌کنند. اما شما برخلاف قانون، برخلاف کنستیتوسیون زمین‌های خواجگی قشلاق و آبیاری شونده رو فروختید. بگوید که کبیری دروغ میگه. این اگر واقعا من دروغ میگم در این مسئله، جوان مردانه در پیام بعدیتون در یک صحبتتون اگر شما حالا خودتون رو خیلی بالا میدونید، وزیرتون، وکیلتون، اون دستگاه تبلیغاتی و کارشناسان بنا مستقلتون بیان بگویند که یا حداقل اون گروه اونگردتون بگوید که کبیری دروغ میگه. در تاجیکستان زمینی آبی و کشاورزی برای ساختن بنا و برای استفاده شخصی به مردم فروخته نشده است. و با اون بعضی دهقانا و بعضی آدمایی که پولی کمتر دارن، برای همون زمین‌های اونم فروخته میشود، ولی زمین‌های للمی و اینا جدا کرده میشود. اما در کلخاز روسیه، سابق کلخاز روسیه، در ناحیه رودکی، وحدت، حصار، ترسونزاده، در وادی وخش که در اونجا زمین‌های کارم بیشتر بودن، همواره بیشتر بودن، چقدر زمین‌ها را شما فروختید؟ برای ساختمان خانه تقسیم کردید.
و امروز باز همین عمل جنایتی غیر قانونی و واقعا هم خائنانه رو باز همچون دستاورد خود معرفی میکنند و باز مقایسه میکنید با سالهای شوروی که در 70 سال شوروی این مقدار زمین جدا کرده شد به مردم و ما این مقدار زمین به مردم جدا کردیم. یعنی این واقعا بازی با ذهن مردم است، برای کسانی است، برای یک مردم عوامی هست که نه اقتصاد را میدونن، نه کشاورزی را میدونن، نه قدر زمین را میدونن، نه حقوق دولتداری را میدونن. اما کسی که کمتر دانش داشته باشد میفهمد که شما برعکس یک جنایت و قانون شکنی و خیانت را همچون دستاورد خود معرفی کرده ایستادید. و بدترین مسئله که من در این پیام ها میبینم و در این پیامم صدا داد همدیاران گرامی، این طمع دوختن به مال مردم، به کیسه مردم، یک گونه یعنی ناراحت بودن از آن که مردم پول دارن. میگه خب مادامی که زمین میخرید پس پول دارید، مادامی که 3 میلیارد سامانی در سال 2021 پول اینترنت و تلفن دادید پس پول هست. چرا این پول را دادید؟ مگر نمیشد که با این پول راغون ساخته شود؟ و از همه مهمش باز اشاره میکند که این شرکت های تلفنی و اینترنتی اکثریتشون خارجی هستند، یعنی شما پول رو به خارجی ها میدید. ناراحت است که این 3 میلیارد دلار چرا من یا شرکت های تابع من و خانواده نگرفته ایستاده است و مردم به کسی دیگر این پول رو میدید. یک پرزیدنت، حتی پرزیدنت هم نه، یک اقتصاددان، یک کارشناس عادی نباید این گونه مسئله گذاری کند. 3 میلیارد سامانی پول اینترنت خرج کردن مردم تاجیک این کم است جناب پرزیدنت، این کم است. اون حالا اگر 30 میلیارد سامانی باشد بودجه تاجیکستان، اگر ما 3 میلیارد سامانی نه و 10 میلیارد سامانی برای اینترنت خرج میکردیم در تاجیکستان، بودجه تاجیکستان دیگر 30 میلیارد نمیشد، 60 70 80 میلیارد سامانی میشد. برای آنکه اینترنت و در اینترنت کار کردن امروز اقتصادیات است، امروز کار است، کارخانه هست، تجارت هست. وقتی یک تاجر از دوشنبه در چین، در ترکیه، در ایران، در آلمان بار سفارش میدهد، تجارت میکند، توسط اینترنت میکند. وقتی یک دانشگاه کنفرانس علمی میگذراند توسط اینترنت میکند، باید پول اینترنت بدهد، اینترنتی با سرعت باشد. اما شما که درک این مسئله رو نداره، فقط همون 3 میلیارد سومانی رو فهمیدید که مردم تاجیکستان 3 میلیارد سومانی خرج کردن و این پول در جیب من نه، در صورت حساب فرزندان من نه، در کدام شرکتی اینترنتی خارجی رفته است. مگر با همین تفکر اقتصادی، دولتداری و جامعه شناسی میشود حکومت رو یا جامعه رو به یک سطح بالاتر برد؟ یعنی من تعجب میکنم که وقتی که پرزیدنت یک کشور میآید میگوید که ما 3 میلیارد سومانی برای اینترنت خرج کردیم، چرا برای راغون خرج نکردیم؟ چرا فکر نمیکنیم که ما بیهوده میلیون ها سومانی، 10 میلیون سومانی رو سالانه برای پول راهی که فرزندان تو میگیرن خرج مردم خرج کرده ایستاده است؟ چرا سوال رو این خیلی نمیگذارید؟ که سوال رو این بگذارید که مثلا 70% دیگر حاضر داماد و دخترتون نرخ پول راه دوشنبه چناق رو بلند برداشتنیان و این بالای نرخ محصولات تاثیر میرساند. یعنی نرخ محصولات کشاورزی، بازارها، آرد، روغن 70% دیگر قیمت میشود. برای چی؟ برای اینکه تاجری که با این راه حرکت میکند باید پول فرزندان شما رو پرداخت کند، در اونجا که باید اصلا هیچ پول خرج نشود. ولی چرا سوال رو این شکل نمیگذارید، بلکه میگید که مردم ما 3 میلیارد سومانی امسال پول اینترنت دادن. پول اینترنت را چیکار کند؟ مهاجر با پدر و مادرش، با زنش که در نتیجه سیاست‌های در ناخنک خردمندانه شما جناب پرزیدنت امروز 2 میلیون تاجیک مهاجر است، با از طریق تلفن گپ نزند، پول ندهد، چیکار کند؟ من این گونه مینت کردن بالای مردم را که شما پول دارید که خانه میخرید، شما پول دارید که ماشین میخرید، پول اینترنت میتید، یگان پرزیدنتی سالم در یگان گوشه دنیا این کار را نکرده است و نخواهد کرد. اما در تاجیکستان با کمال پررویی و هر سال با تکرار این مینت رو بالای مردم میکنند. یک کسی نیست جواب بدهد، حالا در تالار نیست،
میترسن از وظیفه. خب در رسانه ها بگید، بعد مجبور میشود که اپوزیسیا بیاد بگوید و چشم مردم رو باز کنه که خب تا کی ما اجازت بدیم که یک نفر بیاد مردم رو هم از کار محروم کند، مهاجر کند، اینترنت رو نرخ رو بلند بردارد، سرعتش رو محدود کند، راه مردم رو پولکی کند، بعد باز بیاد با منت صحبت کند که خب شما پول دارید که خانه میخرید، خانه میسازید، خب چیکار کنند؟ مردم زندگی نکنند، مردم گدایی کنند همیشه از شما. خب مردم کار کرده است در روسیه با مهنت حلالش میآید، با جای آنکه خودت به پول زمین رو با اون بدید که خانه بسازد زندگی کند، هم زمین رو میفروشی، هم برای خانه ساختنش باز منت میکنی که پس شما پول داشتید. مادامی که شما پول دارید پس من باید نلاگ رو بلندتر بردارم. مادامی که شما پول دارید پس باید پول راه رو من بیشتر کنم. مادامی که شما خانه میسازید و با تلفن و با اینترنت گپ میزنید پس من باید که تماجن شما رو بیشتر بردارم. این طرز تفکر واقعا طرز تفکری است که ملت و دولت رو به بنبست میبرد و برد سلکه. اما یا این آدم باور دارد که حرفای عالمانه میزند، یا واقعا هم گرفتار همون بیماری خودشیفتگی است که در علم روانشناسی این رو طبیبان نارسیسیسم میگن. یک انسان تا اون درجه شیفته خود میشود که حتی به یک دروغ خودم باور میکند و فکر میکند که یک دروغ‌های بسیار هم، یک حرفای بسیار هم عالمانه و منطقی گفته است که تا او امروز در دنیا کسی نگفته بود. من واقعا تعجب میکنم و از همه عجیبش و از همه مصیبت بارش این است که باز برخی ها دیده و نادانسته یا با همون اینستینکتی که با وجود آوردن زنبیر رود کردن وکیلان و اون حاضران رو میخیزن با قرصک میزنن. مثلا چند جمله که درباره زن گفت من تعجب کردم. البته من خودم که در همون تالار می نشستم و گاه قرصک میزدم گاه نه، گاه از همه آخر میخستم و مجبور دیگر وقتی که همه قرصک میزنن خب قرصکی نزدی میگن که خب این دشمن است یا معقولش نیست، بخیلی میکنه. بعد از همه آخر مجبور بدیم که مثل که بسیارا در همون تالار میکنن یک دو مرتبه دیگر دستت رو میزنیم. و یک عکس را هم در کجای دیدم از همون که همه قرصک زده ایستادن در پیام و من قرصک نمیزنم. حالا این تصادفی این عکس رو کسی گرفته است، ولی این حالا برای این نمیخواستم این رو بگم. اما ببینید در کجا قرصک میزنن. پرزیدنت گفت که زن مقدس است. در موضوع زن یک توقف کرد، توقف یا رجوع لیریکیه. خب مردم یک بار قرصک زدن. بعد گفت که شما میدونید که زن طفل را چگونه تولد میکند؟ یک سوال داد. حالا تماشا کنید کسانی که هست. یعنی من چرا این مثال ها را میارم همدیاران عزیز؟ یک بار با دقت اهمیت بدید که چی گفته ایستاده است، ما برای چی قرصک میزنیم و اصلا چی هست اون حرف، این چی چیزی نو است. شما میدونید که زن طفل را چگونه تولد میکند؟ خب یک توقف، همه ایستادن یک بار تالار قرصک میزند. خب منم فکر کردم خب گفتم بله فکر کنیم که زن چگونه تولد میکنه، این چه حرفی است؟ مگر امام علی رحمان بار اول در تاریخ بشریت کشف کرد که زن چگونه طفل تولد میکنه و از کجا تولد میکنه؟ یعنی همین رو دقیقاً همین جمله، نه اینکه چگونه تولد میکنه، از کجا تولد میکنه. خب این رو یک کودک هم میدوند که حالا کودک‌ها رو فریب میکنن که کودک رو مثلا لک آورد یا از درون کپوست، ولی کمتر که به صنف یک رفت میفهمد که کودک چقدر تولد میشد، از کجا تولد میشد و کی رو تولد میکند. یعنی اما طرز صحبت میکند و مردم قرصک میزنن و میگوید زن، شما فراموش نکنید که زن چگونه کودک تولد میکند، چگونه به وای میرساند و هر جمله‌ای که میگه توقف میکند مردم قرصک میزنن. گویا که این جمله رو بار اول نه سعدی گفته است، نه فردوسی، نه خیام، نه رودکی، نه یگان افلاطون یا نه پیامبران، فقط امام علی رحمان در ذهن مقدس ایشان آمد و این حرف رو زد. من واقعا تعجب میکنم و از همه مهمش که این آدم باور دارد به اون که یک حرفای ناب گفته ایستاده است و خودش هم اعتقاد دارد به همین چیز. من یک وقت در دوشنبه میگذاشتیم در خیابان رودکی، در رو برای اداره شهر یک شعار آویزان کرده بودن
دوشنبه پایتخت تاجیکستان است و علامت خطاب. بعد من از اون کسی همراهم بود گفتم که مگر یگان کس شک دارد که دوشنبه پایتخت تاجیکستان است یا این یگان حرفی چی هست نفهمیدم من. خب همه میدونند که دوشنبه پایتخت تاجیکستان است. حالا اگر مثلا می اومدن میگفتن که دوشنبه مثلا پایتخت جهان هست، من میگفتم خب اینو شعار کردم باید به این برسیم. اما مثل همون دوشنبه پایتخت تاجیکستان هست، امروز میاد با میگوید که شما میدونید که زن مادر رو از کجا، طفل رو از کجا تولد میکنه و چه بابایا میرسوند. مردم میخیزیم قرصک میزنیم و این پهن میشود. برادران عزیز، تصور کنید که همین حرف رو بایدن گفت، ترامپ گفت، پوتین میگه، میرزیوف میگه. مردم نه تنها قرصک نمیزنن بلکه میگن خب چی گفته ایستاده؟ این نام این صحبت پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به پارلمان هست. این درسی گینکولوژی و اکوشرستو نیست. این درسی نمیدونم حالا یگان فن دیگر نیست. باید دیگر به این، اگر ما واقعا میخوایم دولتی معاصر بسازیم که رحمان حداقل 10 مرتبه در این صحبتش بالای آن تاکید کرد، اون فکر میکند که دولتی معاصر همین است که در یک تالار بسیار شیک و آلفته همه را با یک شیم و کاستوم سیاه با گالستوک بیارند و دولت معاصر همین همه بشینند صحبت طولانی را گوش کنند. اما دولت در کدام حال است؟ مردم مهاجر، مردم ببرق، مردم پراکنده باید که درس گینکولوژی و اکوشرستو و الا نمیدونم هر نصیحت های پدر به پسر و بابا با نبیره را گوش کنند. خب و این را نام گذاشتن دولتداری معاصر و ما به سمت پیش رفته ایستادیم. و یک جمله بسیار هم جالب دیگر گفت جناب امام‌الله رحمان و سوال هم داد که ما به نسل‌های آینده چی دولت میراث میگذاریم؟ و من هم فکر کردم واقعا ما چی دولت میراث میگذاریم؟ جناب رحمان، اکنون این سوال من از شما هست. ما چی دولت رو میراث میگذاریم؟ و شما چی دولت رو میراث میگذارید؟ یک دولتی که در آن پدر پرزیدنت، فرزندان حاکمیت را گرفتن، منصبات تقسیم، تجارت در دست یک خانواده، ملت پراکنده، احزاب همه ممنوع، رسانه ها ممنوع، فعالان سیاسی در زندان. ما از لحاظ اقتصادی و از لحاظ اجتماعی و فرهنگی در جزء آخرین کشورهای دنیا و این دولتی است که شما به نسل آینده میراث میگذارید. به کی؟ به پسرتان یا به دخترتان. بعد دختر شما به نبیره‌تان، بعد اون به ابیره‌تان میراث گذاشتنی هست. خب این سوال رو باید شما جواب بگید که چگونه دولت را میراث میگذاره. در آن اینترنت از همه قیمت، از همه ضعیف، همگی 40% اهالی دسترسی به اینترنت دارد به گفت اعتراف خودتان. برای استفاده راه درونی که راه الटरनेटिव وجود ندارد باید این مردم پول بدهند. این دولت را شما به نسل آینده به میراث میگذارید و شما فکر میکنید که اگر زنی تاجیک رومال پوشید و مرد تاجیک ریش ماند و اگر مردم نماز خواند و قرآن خواند و اینا عقب مانده شدن، یعنی دولت عقب مانده و خرافاتی همین و دولت پیشرفته همین که باید همه با مثل من و شما گالستوک و کاستوم بروک باید بپوشند و در تالار بشینند اما کیسه ها خالی، کله خالی، مردم مهاجر، نرخ اینترنت بالا و فقط بیان افسانه من و شما را گوش کنن. من اصلا تعجب میکنم از سوالگزاری های شما و از طرز تفکر شما که این همه رو باز با یک واهمه، هنگامه، با یک خودباوری، خودشیفتگی بیان میکنید و باز توقع دارید مکس میکنید یک لحظه میستید که مردم باید قرصک بزنن. البته اون نفرانی که در تالار مخصوص شنونده شدن که باید قرصک بزنن من این رو میدانم، یعنی دیدم و حالا نام نمیبرم، شاید در یک جای هم نوشته بودم. حتی گلنظر کلدی خدا جایش رو جنت کند مؤلف گیم رو مجبور کرده بودن، در دستش ورق بود که باید در یک جای سخنرانی پرزیدنت در پیام باید که او قرصک بزند و من بعد اون ورق را گرفتم در یک جای دیگر پنهان کردم. نوبت گلنظر کلدی که میشد رحمان رو توقف میکرد که تالار قرصک بزند، هیچ کس قرصک نمیزند، باید یک کس شروع کند دیگرها قرصک بزنند و بخیزند.
برای که من اون ورق استاد گلنظر کلیدی رو گرفتم در یک جا موندم، برای آنکه عیب میدانستم که امام علی رحمان یا اینکه دستگاه پرزیدنت مؤلف گیمن ملی تاجیکستان را، سرود ملی را قرصک زنی در جلسه پرزیدنت کرده باشند. این واقعا تحقیر به گیمن است، به دولتداری است، به ادبیات است، به شاعر است، به یک انسان است. خب یک انسان وقتی که خودش میخواد قرصک بزند، بگذار 100 بار قرصک بزند، اما اینکه از قبل بنویسند کی در کجا از کدام گوشه تالار باید قرصک بزند، این واقعا یک مسخره بازی است. اما چه کنیم که این مسخره بازی در پیام‌های هر ساله در صحبت‌ها هست و یک گپی عادی، یک سوال عادی پرزیدنت که میگذارد که شما میدونید که زن طفل را از کجا تولد میکند، باید مردم هم بخیزن قرصک بزنن، به جای آنکه شرم کنن که این سوالی هست که پرزیدنت در پیامش برای ملت مطرح کند. و بنابر همین من واقعا هم مردم رو، کارشناسان رو خیلی عاجزانه دعوت میکنم، خواهش میکنم که از این به بعد دیگر اجازت ندهیم که یک نفر بیاید هر چی که دلش میخواهد به ما بگوید و باز مینت کند. ما باید خیلی سختگیرانه رفتار کنیم که برادر دوستی عزیز، همچون پرزیدنت گپ زن و خیلی کوتاه مشخص بدون این بازی با رقم ها که ما آینده کجا رفتنیم و چه برنامه ها داریم. اون چیزی که پرزیدنت اعلان کرد، حالا برای امیدوار کردن مردم، که من برعکس ناامید شدم و برعکس یک کمتر نگرانم هستم. از سال 2022 تا 26 سال رشد صنعت اعلان کردن اقتصادات تاجیکستان. واقعا هم من نگران هستم. چرا؟ برای هر وقتی که پرزیدنت یک 10 ساله یا یک 5 ساله رشد کدام ساحه را اگر اعلان کرد، دو حالت رخ می‌دهد. یکی که همون ساحه، همون محصولات از بین می‌رود. کارتوشکا، سال کارتوشکا شد، همین خیال، عسل، زردآلو یا هر تربوز و کدو، هر چیزی که اعلان شود و بعداً ببینید چی رو خواهد داد. حالا سال رشد صنعت و یک نکته عجیب، وارد کردن الکترومبیل ها که دیگر بنزین صرف نشود. باز هم اشاره به آن که ما سال 700 میلیون دلار بنزین وارد میکنیم، گویا اینکه این یک جای تعجب باشد. این همه کشورها میلیاردها تریلیون ها دلار سوزشواری میخرند. اما من از اون نگران هستم که حالا زیر این سال رشد صنعت باز یک طرح‌های برای خانواده و عائله و خودشون پنهان کرده شده است. باز هم چندین کارخانه صنعتی که خودشون گویا میسازند، اینها را از انداز آزاد میکنن، چه که تمام این کارخانه‌های خانواده را با بهانه رشد مهمانخانه سازی و توریسم آزاد کردن. تا هنوزم آزاد است و اون مهمانخانه اسماعیلی سامانی ساخته نمی‌شود. در 10-12 سال با اون تبدیل شده است به یک چاهی که در اونجا فقط پول بودجه دولت و ملت می‌رود و چند کارخانه دیگر رو هم می‌سازند و خانواده و شروع می‌شود تجارت خانوادگی و با این راه، با آزاد کردن از انداز، باز هم کارخانه‌های به نام صنعتی خانواده زیر برنامه 5 ساله رشد صنعت باز هم یک حیله و نیرنگ اقتصادی دیگر هست. و باز هم الکترومبیل رو به تاجیکستان کی وارد میکنند؟ باز هم خانواده. همون طوری که تمام ساحه ها رو مونوپولیا میکنن میگیرن، مگر یگان تاجیکی عادی، یگان تاجری یا صاحبکاری عادی میتواند الکترومبیل وارد کند؟ حالا ببینید، هم الکترومبیل، هم اتوبوس های الکترونی و اینها رو وارد میکنن. شرکت خانواده مجبور میکنن که در دوشنبه اینا حرکت کنن و باز هم درآمد رو خودشون میگیرن و همه این زیر نامی به یک دولت معاصر و پیشرفته تبدیل کردن تاجیکستان، رشد صنعت و غیره ها. من از این نگران هستم، چون وقتی که اقتصادیات شفاف نیست، وقتی که صنعت شفاف نیست، ترتیب قبول قرارها و قانونها شفاف نیست و همه دسترسی برابر ندارند، 100% من باور دارم که این هم جز یکی از همون حیله و نیرنگ ها خواهد بود. اما مسئله خیلی جالب دیگر این است دوستان گرامی، وقتی که پرزیدنت کشور سوال میگذارد به اهالی، به مردم که چرا ما استحصال نمیکنیم؟ یک سوال خیلی عجیب گذاشت، چرا ما استحصال نمیکنیم؟ و منم از خودم پرسیدم که چرا ما استحصال نمیکنیم و اصلا کی باید به این سوال جواب گیرد؟ جناب امام علی رحمان. من باید جواب گیرم؟
شابدولوف باید جواب گیاد یا رحمتی عمرعلی قواتوف که چند سال پیش در استانبول به شهادت رساندید. کدام رهبری سیاسی باید جواب گیاد که چرا در تاجیکستان ما استحصال نمیکنیم؟ 30 سال است حکومت در دست کی است؟ خب اون زمان شوروی که شما تنقید میکردید و میکنید هنوزم تاجیکستان استحصال میکرد. از ماشینالات خیلی گرانبها تا قسم‌های احتیاطی تانک و هواپیما و اینا رو در تاجیکستان استحصال میکردن. ما استحصالات زیاد داشتیم. بله 30 سال است که در تاجیکستان ما حتی یک دندان کاوک استحصال نمیکنیم. با گفتی خودتان حتی همون جلک رو میپوشیم، سلحی که میبندیم، این البته اشاره به ملاها بود که تنها گویا ملاها استحصال نمیکنن. این عیب ملاها و دیندارا است که جلا و سلحی که میپوشن خودمون استحصال نمیکنیم. اما کاستوم و بروک و گالستو که خودمون میپوشیدگی رو، همون تالار نشستگی رو کی استحصال میکنن؟ اگر جلک و سلح رو ملاها استحصال نمیکنن، کاستوم و بروک رو شما استحصال میکنید؟ ماشین رو شما استحصال میکنید؟ همون تلفن و دستگاه رو، اینترنت رو شما استحصال میکنید؟ و از همه مهمش به همین سوال خودتون کی باید جواب بیاد که ما برای چی استحصال نمیکنیم؟ شما باید جواب بگید. جناب امامعلی رحمان 30 سال است که حکومت، دولت، بودجه، مکتب، معارف همه چیز در دست شما هست. خیلی خوب 10 سال اولش رو بهانه دارید که ما جنگ بود و این و آن بود. خب جنگ هم که بود، جنگ در دوشنبه نبود، جنگ در قراتگین و در مثلا وخیا و در دیگر منطقه ها بود. در کلاب و سوق و دوشنبه و حصار اینا که جنگ نبود. حالا بالفرض 10 سال رو هم اختصار کردیم. 20 سال میدونه چقدر مدت است؟ در 20 سال آلمان و ژاپن بعد از جنگ دوم جهان از خرابزار به کشورهای پیشرفته تبدیل شدن. حالا ما نیم آلمان و ژاپن را باز نگوید که ما را با آنها مقایسه میکنن. گرجستان، مولداو و کشورهای دیگر، قرقیزستان 3 انقلاب شد میگذراند. خب اینا پیشرفتن. حتی در افغانستان استحصالات هست. من دو روز پیش یک کنفرانس بین المللی درباره سومالی بود. من فکر میکردم که سومالی یکی از کشورهای جنگ زده و عقب مانده است. وقتی که این کنفرانس را شرکت کردم بعد دیدم که سومالی که برای ما و بسیاری هم یک نمونه کشور جنگ زده و ورشکسته است، در یک مدت کوتاه 3-4 سال استقرار از یک کشور جنگ زده به یک کشور پیشرفته قاره افریقا تبدیل شده ایستاده است. اما شما در 20 سال نتوانستید یک ناخنگیرک استحصال کنید، یک دندانکاوک استحصال کنید، بعد سوال میگذارید با کمال پررویی و گویا که به این سوال کبیری جواب گیاد، شابدولوف جواب گیاد یا یگان سیاستمدار دیگر یا یگان نمیدونم روزنامه‌نگاران و کارشناسان جواب گیان. مردم باید از شما بپرسد که چرا استحصال نمیکنیم؟ چرا 20 سال شد افسانه، دروغ، وعده، رشد صنعت، رشد کشاورزی، رشد این و آن. خب ما از شما باید بپرسیم. تا که شما از مردم بپرسید. شما باید به این سوال جواب بدهید. و از همه مهمش وقتی که پرزیدنت در پیامش میگوید که سفارش داده می شود به حکومت جمهوری تاجیکستان، معذرت میخوام جناب امامعلی رحمان، شما همچون پرزیدنت به کی سفارش میدید؟ حکومت کی هست؟ شما رئیس حکومت هستید طبق کنستیتوسیون و طبق قانون درباره حکومت جمهوری تاجیکستان. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان است. وقتی که امامعلی رحمان پرزیدنت به امامعلی رحمان رئیس حکومت سفارش میدهد و باز طلب میکند، باز جنجال میکند، این مگر خنده‌آور نیست؟ یعنی گویا که شما تصور کنید که یک امامعلی رحمان در تالار نشسته است در پهلوی دیگران همچون رئیس حکومت و امامعلی رحمان پرزیدنت در پیامش به حکومت به خودش سفارش داده ایستاده است. من امامعلی رحمان به شما امامعلی رحمان رئیس حکومت سفارش میدیم که در این 5 سال این کارها را کنید، یا سوال میدیم که چرا این کارها را نکردید. بله در یک کشوری که رئیس حکومت سروزیر هست، پرزیدنت اگر این گونه سوال بگذارد منطقی هست. مثلا حداقل بگیم در حالا روسیه یا در یک کشور دیگر، چون در بسیاری کشورها رئیس حکومت سروزیر هست. اما وقتی که در تاجیکستان همه قدرت در دست خودت، حکومت در دست خودت
مقام پرزیدنتی در خودت و همه این حتی وزیرها را هم خودت تعیین میکنی، بعد میای سوال میگذاری که چرا استحصال نمیکنیم یا میگی سفارش داده شود، این هم خنده‌آور است، هم غیر منطقی است، هم این روانه شده است به یک مردم عوام، به یک عامه که این مسئله را درک نمیکند. بنابراین از این به بعد دیگر سفارش ندهید در پیام‌ها تا روزی که خودتون رئیس حکومت هستید. نه به حکومت سفارش داده میشد، من خودم به خودم سفارش میدم، باز خودم به خودم سوال میدم، اما هیچ وقت نشده است که همین رئیس حکومتی که با او اینقدر هر سال سفارش داده می شود یک مرتبه به ملت گزارش بدهد. ما تا حال شاهد نیستیم در این 30 سال رهبری شما جناب رئیس حکومت و رئیس جمهور و سرفرمانده و پیشوا و همه لقب ها یگان حکومت به ملت تاجیک گزارش نداده است. برای چی؟ برای اینکه شما خودتون به خودتون گزارش دادن نمیخواهید. بنابراین بیاید دیگر از این بازی ها و از این مردم را فریب دادن و از این کلمه بازی ها دست بکشید و بیاید وقتی که همچون پیام پرزیدنت میشد خیلی مشخص، خیلی کنکریتی اطراف موضوع های اساسی گپ زنید و به این سوال که چرا استحصال نمیکنیم باید خودتون جواب بگیرید، نه من نه کسی دیگر. اگر که من سر قدرت آمدم یا هر کسی دیگر، بعد شما حق دارید از من سوال کنید که یا از هر کسی دیگر که چرا ما استحصال نمیکنیم. بعد خودتون میگوید که ما رفتیم مثلا در اینجا و در نمایشگاه مثلا فرانسه و در نمایشگاه فلان جا فقط طبق و چکن و اطلس رو به نمایش گذاشتیم. جمهوری ازبکستان در دوشنبه نمایشگاه برگزار میکند و واقعا هم انسان تعجب میکند که همین همسایه ما که اینا هم از همون شوروی که شما تنقید میکنید بیرون آمدن و همین مرحله رو سپری کردن، همه چیز استحصال میکنن، از تمام اشیاء خواجگی، قشلاق، ماشین، محصولات کشاورزی، محصولات صنایع میانه، خرد، کارکرد پخته. اما شما در جواب چی میبرید؟ در هر گوشه و دنیا وقتی که نمایشگاه برگزار میکنید ملت تاجیک را با چی معرفی میکنید؟ با کرته چکن، اطلس، با همون طبق، با رقص و بازی. خب بگذار، این هم جزئی از فرهنگ ما است. منم یک بچه کوهستانی هستم، همون چکن مادری منم و بانوان ما همون چکن میپوشیدن با همون طبق، منم خوراک خوردم و امروز حتی در اروپا هم طبق داره با همون میخوریم. اما این مسئله شخصی من است و این خوراک ملی ما هست. مگر دستاورد ما همین است که هر کجای دنیا که رفتیم هر سال فقط فلک، چکن، طبق و اطلس، خب یعنی 20 سال 30 سال همینه باید ما با جهان معرفی کنیم. خب مردم دیدن، مردم یک بار آمدن شنیدن. اما وقتی که پرزیدنت یک کشور در پیامش به مردم، به ملت، به جهان درباره فلک و درباره چکن گپ میزند و این را گویا همچون یک بشارت و یک خوشخبر به مردم اعلان میکند که امسال یونسکو فلک را قبول کرد، یا اینکه مثلا تخت سنگین را در روی خطی در نوبت گذاشت. یا شما تصور کنید که پوتین یا میرزیایف یا یک پرزیدنت یک کشور آمد گفت که مثلا ما امسال مثلا جشن فلک گذراندیم در فلان جا، یا چکن یا اطلس، و در یونسکو ما را قبول کردن. یعنی مگر همین دستاورد است؟ یونسکو یک سازمانی است که تمام این دستاوردهای فرهنگی مردم و جهان را از هر کشور وظیفه‌دار است که بگیرد. یعنی مثلا باید از تاجیکستان حداقل 5-10 یادگاری تاریخی باید در روی خط یونسکو باشد. امکان ندارد که تاجیکستان عضو یونسکو است و نباشد. خب این دستاورد شما نیست، این دستاورد کسی دیگر نیست. این دستاورد بابا و اجداد ما هست که چند هزار سال پیش همون تخت سنگین رو ساختند، یا همین فلک رو داشتند، یا همین کرته چکن رو میپوشیدند و میدوختند و تا امروز حفظ کردند. خب با من شما چه ربط دارد که این رو هر سال بیاییم به مردم مینت کنیم، در پیام ها بگیم دستاورد بریم گوش فلک رو کار کردیم از فرانسه تا واشنگتن و تا دبی و تا همه جا فقط همون طبق چوبی رو بریم و همون کرته چکن رو؟ مگر عیب نیست؟ باز تکرار میکنم این فرهنگ ملی ماست، ما در خانه میپوشیم، خب در مراسم‌های ملی ما استفاده میکنیم، در توی، در یگان مرگ و مرده. اما چرا این رو باید هر سال در پیام رئیس جمهور و با یک تنتنه گپ زنیم که مردم هم باور کنن که این بالاترین دستاورد مردم ما در عصر 21 باید همین باشد؟
این گمراه کردن و این به اصطلاح ذوق استتیکی و ذوق فرهنگی و ذوق بدیعی مردم را تا این سطح پایان بردن، من فکر میکنم که این خیلی اشتباه بزرگ از طرف یک رهبری کشور است. خب من در آخر چون صحبت خیلی طولانی شد باز میگم که گفتنی خیلی زیاد است، هر جمله رو میشه تحلیل کرد و جواب پیدا کرد، اما نباید همه رو تبدیل به تنقید کنیم. من در صحبت ها دو نکته مثبت هم در صحبت ها پیدا کردم که اگر به شرطی که آن صمیمانه گفته شده باشد. پرزیدنت امام‌الله رحمان در پیامش گفت که در دنیا کاری نمیشدگی نیست اگر ذوق باشد. یعنی هیچ کار این خیلی نیست که اجرا نشود. باز تکرار میکنم علاوه کرد اگر ذوق باشد. یعنی ببینید این جمله به کی دخل دارد؟ به من، به مردم عادی، به مهاجر، به اون کسی کشاورز یا به خود شما جناب پرزیدنت؟ اگر امروز تاجیکستان در نقطه آخر هست، اگر امروز تاجیکستان ضعیف است، قفا مانده است، پس معنی را دارد که شما نخواستید. اگر میخواستید طبق همین جمله‌تان کاری نمیشدگی نیست. اگر شما ذوق می‌داشتید تاجیکستان امروز دولت دموکراتی بود. اگر شما ذوق می‌داشتید تاجیکستان امروز دولتی پیشرفته در سطح مطبوعات آزاد می‌بود. من برای آنکه حرفایم بسیار بی‌دلیل نباشد، من از دوستان خواهش کردم که یک بار بیایند برخلاف رحمان که رقم بازی میکند با سامانی و دلار، با فکت و رقم‌ها گپ زنیم. اگر واقعا جناب رحمان میخواست که و کاری میشدنی رو باور داشت، ذوق می‌داشت، خواهش می‌داشت، نیت می‌داشت، تاجیکستان ما در روی خط جهانی امسال در سال 2020 1921 در بین 167 کشور دنیا، در بین 167 کشور رو تحلیل کردن، تاجیکستان ما جای 159 هست، یعنی جزء 10 کشوری قفا مانده دنیا از روی ایندکسی دموکراتیا. این مجله اکونومیست این رو تشخیص داده است و تمام نشان دهنده ها را تحلیل میکنن، به این نتیجه رسید که تاجیکستان از بین 160 کشور همگی، اگر 200 کشور رو میکردن باز ما عقب تر میرفتیم. برای چی؟ برای ترکمنستان و کره شمالی اینا آمار نمیتین، جز این کشورها نیستن. خب چرا ما در اینجا قرار داریم؟ برای اینکه همین جمله امام‌الله رحمان ذوق نیست و وقتی خودش میگه که هیچ کاری نمیشدنی نیست، اگر امام‌الله رحمان ذوق میداشت و میخواست تاجیکستان در بین حداقل 100 کشور دموکراتی دنیا قرار میگیرید. ما تمام زمینه ها را داریم، مردمی باسواد داریم، آگاه هست، آزادی خواه داریم، مردمی ترسو نیست، مردمی حالا عقب مانده نیست. ولی چرا به این حال رسیدیم؟ برای اینکه جناب امام‌الله رحمان شما ذوق ندارید، نیت ندارید. برای همین در سخنرانیتون فقط در مسائل خائنان و در مسائل مقایسه کردن با شوروی، حتی یک جمله هم درباره جامعه شهروندی، مطبوعات آزاد، فعالیت حزب‌های سیاسی، درباره دموکراتیا و رعایت حقوق بشر یک جمله هم صدا نداد. برای چی صدا نداد؟ میگن که هر چی در دیگ هست در کفلیز میآید، هر چی در ذهن شما هست، هر چی در مغز شما هست، هر چی در کله و در ذوق شما هست، به گفته خودتون همون در زبانتون میآید. در زبان شما فقط برای همون قیاس کردن پول مردم، حساب کردن پول تلفن مردم و کارتوشکای مردم و همون ماشین های مردم است، خانه مردم است. اما درباره اون که مردم آیا آزاد هست، رسانه ها آزاد هست، دموکراسی داریم یا نداریم، در این باره اصلا شما صحبت نمیکنید. خب آن چیزی که ما میتونستیم با آن برسیم اگر ذوق می‌داشتیم، اگر جناب رحمان همچون رهبری کشور ذوق می‌داشت، در مسئله حالا گفتم دموکراسی، در مسئله آزادی مطبوعات، از 180 کشوری که در سال 2021 سازمان ریپورترز ویزاوت باردرز، یعنی گزارشگران بدون مرز که تمام دنیا را برابر تحقیق میکند، تاجیکستان از 180 کشور در جای 162، یعنی ما جزء 20 کشوری هستیم که مطبوعات آزاد ندارد. این دستاورد جناب شما که این را با سامانی مقایسه کردن نمیتونید. شما وقتی درباره اقتصادیات گپ میزنید میتونید با سامانی بازی کنید. نمیگید که مثلا نرخ دلار در سال 2013 چند بود، $1 3-4 سامانی بود، امروز 13 سامانی شده است. اما این رو وقتی که میلیارد سامانی میگید مردم فکر میکنن که بله ما چقدر پیش رفتیم. اما این رو وقتی با دلار گردوندیم باز
کمتر از همون سال 2013 میشود. اما بگذار، اما در اینجا این را که آزادی را با سامانی مقایسه کرده نمیشود، با دلار مقایسه کردن نمیشود، شما برای همین این مسئله را گپ نمیزنید، چون بازی کردن امکان نیست. اما من آشکار میگم تاجیکستان از همه کشورهای دنیا قفا مانده است. برای چی؟ برای اینکه شما نخواستید. تاجیکستان در مسئله آزادی‌های اقتصادی سازمان هریتیج فاندیشن که معتبرترین سازمان درباره معین کردن آزادی‌های اقتصادی است. شما جناب رحمان وقتی که درباره رشد اقتصادیات میگید، رشد صنعت، رشد کشاورزی، بدون آزادی اقتصاد نمیتوانید رشد کنید. بدون آزادی اقتصاد و بدون اینترنت ارزان و پرسرعت 1000 سال هم اگر پای هم افسانه بخوانید در نزد پارلمان و مردم رشد کردن نمیتوانید. اما تاجیکستان در کجا هست؟ در بین همگی 178 کشور دنیا. کدام عنوان رو گرفتیم؟ با زبان انگلیسی mostly unfree، یعنی غالبا غیر آزاد. 134 جا. یعنی ما بازم جزئی 30-40 کشوری از همه اقتصادی سربسته و محدود و مناپولیا شده در دنیا داریم. شما چرا این را نمیگید؟ برای که ذوق نیست، خواهش نیست که اقتصاد تاجیکستان آزاد باشد. هر سال هم بیاید در پیام یک مرتبه صحبت کنید که ما رشد اقتصادی خواهیم کرد و صنعت و کشاورزی و توریسم، اینا همه این افسانه باقی میموند. برای چی؟ برای شما اصل را ندارید. اصل این آزادی اقتصاد است، اصل این پیشرفت اینترنت اینا هست. شما در مسئله بیاید صحبت نمیکنید درباره مبارزه با کروپسیا. برای چی؟ برای اینکه این را دیگر با دلار مقایسه کردن نمیتونید با سامانی. بازم در بین 179 کشور دنیا ما در آخران ردبندی ترانسپرنسی اینترنشنال جای 150. خب در جزء 20 کشوری فساد زده دنیا. خب این را برای فقط برای امامعلی رحمان نمیگم، برای تمام اون تبلیغاتچی‌ها و اونگارد و فابریکه جواب که وقتی میاد میگید که تاجیکستان رشد کرده ایستاده است، فقط چشم کور و بخیل، این بخیلی ما اجازه نمیدید که ببینیم. شما به این آمار بیاید مراجعت کنید، از روی این صحبت کنید با ما. تاجیکستان در کجا بود سال 2013؟ در کجا هست؟ در سال 2000 مثلا بگیریم 7 8 هر سال رو بگیرید، تاجیکستان در بین مثلا 2003 در بین 180 کشور جای 124 بود از لحاظ کروپسیا. امسال ما جای 150 در این بین 20 سال رهبری رحمانوف 20 زینه پایان رفتیم. یعنی این رشد شما هست. وقتی میگه در این 20 سال ما پیش رفتیم، من دلخواه سال را اگر دلخواه مسئله را مقایسه کنم، مثلا درباره اقتصادی آزاد در تاجیکستان سال 2008 ما بودیم در جای 114، قریب 50% کشورهای دنیا ما برابر بودیم از لحاظ آزادی. در سال 2021 شدیم جای 134، 20 درجه ما پایین افتادیم. این پیشرفت در بین سال 2008 و 2021. اگر ما با این اسلوب مقایسه کنیم، بعد میفهمیم که چرا امامعلی رحمان و گروه تبلیغاتی طرفدارانشان در مسائل هایی که با سامانی مقایسه کردن نمیشد اصلا دخالت نمیکنن. برای چی؟ برای که جای گریز ندارن، برای که در مقابل متماتیک فقط قرار میگیرن. اما در اون جایی که امکانیت دارد که بین سامانی و دلار و یورو و اینها بازی کرد، شماره تلفن موبیل را با شماره تلفن استاسیونری زمان شوروی مقایسه کرد، در اینجا بعد میان با این بازی ها ذهن مردم رو به دیگه سمت میکشونن. من خب دیگه درباره دیگر ریتینگ ها اصلا نمیگم، چون ریتینگ فریدم هاوس که درباره آزادی های شهروندان که امامعلی رحمان حتی یک جمله نگفت، برای آنکه خجالت هست، ما در جزئی از همه بدترین کشورهای دنیا قرار داریم که از شکاله از 1 تا 7 که 7 بالاترین یعنی بدترین رقم است، تاجیکستان رقم 7 را دارد در سال 2021. از سال 2016 تا سال 2021 یعنی بعد بستن حزب نهضت و رسانه ها و اپوزیسیا، تاجیکستان در بدترین رقم هست. از سال 2003 تا سال 2015 ما در رقم 6 بودیم و قبل از اون باز در رقم 5 بودیم. برای چی؟ برای اینکه کمیسیون اشتی ملی کار میکرد، نهضت فعالیت داشت، رسانه ها فعالیت میکردن. آهسته آهسته امامعلی رحمان برد ما را تا سال 2021 به این موقع رساند. من دیگر در
باره دیگر رقم ها و آمار گپ نمیزنم، اما این را با همین این قسمت رو با همین خلاصه میکنم که بله کاری نمیشدنی نیست با گفت جناب امام رحمان اگر ذوق باشد، چون ذوق نیست ما در ان همین گروه کشورها باقی خواهیم ماند. اگر هر کسی سر قدرت بیاید، یک آدمی که ذوق دارد، خواهش دارد که تاجیکستان دموکراتیا باشد، آزادی بشر باشد، آزادی رسانه ها باشد، زندانی های سیاسی آزاد کرده شوند، اقتصاد آزاد باشد که صاحب کار بتواند آزادانه بدون مونوپول تجارت کند، اگر این ذوق را داشته باشد که انشاءالله پیمان ملی تاجیکستان و دیگر نیروهای آزادی خواه این نیت برنامه و ذوق را دارند و گفت جناب رحمانوف کاری نمیشدنی نیست، حتما این انجام خواهد شد. اما چون ذوق ندارد جناب رحمانوف با گفت خودش این کارها انجام نمی شود. اما نکته دیگری که در آخر صحبتشون گفت و منم با همین صحبت امروزم رو خاتمه بخشم، یک جمله بود که گفت که خیانت را نه وطن و نه بنده های نه خدا و نه بنده های خدا نمی بخشند. خیانت و خیانتکار را نه ملت نه وطن نه خدا و نه بنده خدا نمی بخشند. من 100% به این راضی هستم، موافق هستم و بخشیده هم نمی شود. خیانت چی هست؟ خیانت این تبادلات دولتی با راه فشار و نیروی خارجی به سر قدرت آمدن، مگر همین نیست؟ یعنی همین جزئی هر کسی هم باشد، چی رحمان چی من چی یک کسی دیگر به سر قدرت بیایم، مگر همین خیانت نیست؟ پس این خیانت است. به سر قدرت با سلاح خارجی آمدن، با تبادلات دولتی آمدن، پارلمان کشور را محاصره کردن با نیروهای خارجی و گروگان گرفتن یک وکیل یا یک چند وکیل که در سال در 1316 هم رخ داد. خب زمین ملت رو وطن رو به خارجه فروختن، راه مردم رو پولکی کردن، اینا همه خیانت است. و قدرت رو به یک خانواده تحویل دادن و تمام اقتصادیات مردم و ملت و کشور را غصب کرده گرفتن، اینا همه خیانت است. خب مادامی که این خیانت است همش، اگر کسی بگه که نه این خیانت نیست بیاد با من بحث کند، با فکر من همه ما راضی هستیم. پس باید خیانتکار را نه خدا میبخشد، نه بنده خدا، نه وطن، نه ملت. اما سوال اینجا میماند که این خیانتکار کیست؟ چی نفری هست؟ از روی فهمیش جناب امام علی رحمان، طرفدارانش، مهاجرین، مردم عادی، مخالفین، ما باید بحث کنیم که مفهوم خیانت چیست، خیانتکار کی هست، کی را میتوان خیانت گفت و بعد طبق این جمله گفته جناب امام علی در رحمان بیایم بگیم که نه واقعا هم خیانت و خیانتکار را نه وطن، نه ملت، نه خدا، نه بنده خدا نمیبخشند. و من 100% با این مسئله راضی هستم و همین طور هم خواهد بود. فقط شاید اختلاف نظر در اون داشته باشیم که امام علی رحمان یک کس را خیانتکار میداند و یک چیز را خیانتکار و ملت و مردم یک کس و یک چیز دیگر را خیانت و خیانتکار میداند که انشاءالله این موضوع ها در صحبت های بعدی بحث و بررسی خواهند شد. من در اینجا صحبت خودم را به انجام میرسانم. انشاءالله که دیگر دوستان و برادران حتما تحلیل ها را ادامه خواهند داد و ما هم روزهای نزدیک انشاءالله باز یک سوال و جواب آزاد با مردم برای جنبش سال 2021 و این سوال و جواب آید به پیام و هر موضوع دیگر هست خواهیم داشت تا صحبت های بعدی یک شما را به پروردگار عظیم شأن میسپارم.